سلام مجدد. خب مهمترین مسئله که وجود داره برای استفاده از هوش مصنوعی توی برندینگ، یکی از مهمترین مسائلش اینه که برای سوشال مدیا چجوری از این AI استفاده کنیم و الان قراره حالا برسیم به جذابترین بخشی که برای AI در نظر گرفته شده به نظر من، که بیایم هم پروفایل های سوشال مدیامون رو بر اساس AI درست کنیم، هم بیایم تمپلیت پست هامون رو در نظر بگیریم و بقیه مسائلی که وجود داره. حالا وسط این مسائل من یک پرانتزی باز کنم بگم که ای کاش حالا همون مثالی که توی کورس بود رو در نظر میگرفتم، به خاطر اینکه توی کورس اومده برندینگ یک رستوران رو در نظر گرفته بود و یک سری از مسائل حالا جا موند، واقعیتشون به درد بیزینس ما نمیخوره و حالا یک سری مسائل هم اضافه بود در اصل. مسئله ای که بود، شما میتونید برای حالا اون رستورانی که در نظر گرفته بود، شما میتونید هم پکیجینگ رستورانتون رو بر اساس AI دیزاین کنید و مسئله دیگهش برای یونیفرم هایی که وجود داره و همچنین حالا رستورانی که میخواید بنویسید، اون رستورانی که میخواید راه اندازی کنید، بیاید ببینید که چجوری میشه از AI استفاده کرد برای دیزاین، برای طراحی و کجا حالا به قولی میز و صندلی رو بذارید و بقیه مسائلی که وجود داره که حالا اینجا ما نداشتیم دیگه. توی شرکت برندینگ قطعا شما یونیفرم نیاز ندارید، قطعا به پکیجینگ حالا پکیجینگ فود پکیجینگ در اصل نیازی وجود نداره که ما اومدیم حالا مشابه اون رو برای گیفت مشتریان در نظر گرفتیم و به راحتی طراحیش کردیم. برسیم به سراغ سوشال مدیا. خب این پرامپتی بود که من دادم. خب حالا ازت میخوام برای قالب‌های شبکه‌های اجتماعی یک تصویر درست کنی که نشون بده پست‌ها چجوری توی پلتفرم‌های مختلف مثل یوتیوب، اینستاگرام، فیسبوک و تیک تاک دیده میشن. که حالا این پرامپت رو شما هم میتونید استفاده کنید برای بیزنستون. خیلی مهمه که توی یک رشته صحبت باشه این قضیه، توی یک کانورسیشن باشه با چت جی پی تی که حالا مسائل رو تمام یادش باشه. و اینجا میبینید که اومده یک دیدگاهی به ما داده که آقا شما یوتیوبتون قراره اینجوری باشه، پستایی که توی یوتیوب میذارید به این صورت احتمالاً باید باشه. برای حالا اینستاگرام، تیک تاک، البته اینستاگرام اینجا هست، و فیسبوک. میبینید که یک دیزاین کلی در نظر گرفته که آقا کل این پلتفرم‌ها به این صورت هست و خب دیدگاه خیلی جذابی میتونه باشه. ما میریم به سراغ متنی که برای ما نوشته. بی‌نقص اجرا شده بود برای یوتیوب، اینستاگرام، تیک تاک و فیسبوک بوده. این قضیه ویژوال لنگویجی که دارین کاملا منطبق با برندتون لاک شده، این قضیه قفل شده که دیگه حالا همون تمپلیت رنگی باشه، همون تایپوگرافی باشه که دارید و دیدگاه همون لاکچری که باید باشه، مینیمال و اینترنشنال که میبینید حالا نوشته شده تمام این قضایا. و این رو یادآوری که میکنه برای خودمون هم بهتره دیگه. متنای بعدی که میذاریم باز این متن خودش رو یادش هست که قرار بر اساس این متن نتیجه گیری کنه و خروجی بعدی رو بهمون بده که استاتوسمون هم رسمیه. و پیشنهادهای بعدی که داده، طراحی تمپلیت برای اینستاگرام، تیک تاک، یوتیوب و بقیه سوشال مدیایی که وجود داره. و حالا میخواد ببینه که با چه اپلیکیشن یا پلتفرمی میخوایم جلو ببریم که حالا اینجا بهش یک پرامپت دادم. الان میخوام برای هر پلتفرم جداگونه برام تمپلیت درست کنی. میخوام هر پلتفرمی که اسمش رو میگم یک تصویر بسازی همراه با کپشن، هشتگ و بهترین روش و اصول ها در هر پلتفرم. برای حالا راجع به همون هشتگ هایی که وجود داره یا چه رفتاری داشته باشیم که توی اون سوشال مدیا بتونیم حالا بهترین نتیجه رو در نظر بگیریم که خودش حالا با جزئیات بیشتر بهمون میگه. خب اینجا اومده یک سری توضیحات داده، من نمیخونم، خودتون مطالعه کنید. و اینجا گفتم که آقا اینستاگرام، یک کلمه اینستاگرام، و اومده برام این تصویر رو درست کرده. یک پستی از اینستاگرام که احتمالاً توی پیجمون میتونیم بذاریم. حالا پیشنهاد پست رو داده در اصل برای ما که اینجا میریم توضیحاتش رو پایین‌تر میخونیم و میبینید دیگه. حالا من بلند نمیخونم، تحلیل قالب تصویری که وجود داره، پست فروشی نیست و حالا
اون قضیه تراستی که اون اعتمادی که میتونیم جذب کنیم و بقیه مسائلی که وجود داره. اینجا میبینید که نوشته تراست بیلدر هست و به عنوان حالا یک ویو پریمیوم داره برام در اصل، چون فارسی انگلیسی نوشته. میگم این باگایی هست که اون سایت داره و میتونید ببینید. مهمترین مسئله کپشن پیشنهادی داده برای این پستی که ما داریم، یک کپشن جذاب، کوتاه و مختصر و مفید که با امضای ایکی برندینگ هست و در کنارش اومده حالا شعاری که اختیاری هست و میتونید استفاده کنید رو گفته Let's build something timeless. و بعد از اون هشتگ ها رو به ما گفته، هشتگ هایی که میتونیم استفاده کنیم بهینه باشه بر اساس سئو اینستاگرامی که وجود داره. اول از همه حالا هشتگ AK برندینگ، لاکچری برندینگ و برندینگ آیدنتیتی و بقیه مسائلی که وجود داره که خب خیلی میتونه جذاب باشه، خیلی میتونه کاربردی باشه واقعا این هشتگ هایی که وجود داره و این هشتگ هایی که میگه به قولی اسپم نیستن و خب میتونه ایدئال باشه. تعداد ایدئال هم بهمون گفته 8 تا 12 تا هشتگ ایدئاله که بذارید، از 30 تا هشتگ های زرد بخواید توی پستتون بذارید و میبینید دیگه مثل یک متخصص حالا اینجا میشه گفت مارکتینگ، کمپین مارکتینگی که توی اینستاگرام وجود داره میاد به ما مشاوره میده که آقا هشتگاتو اینجوری بذار. واقعا یک جلسه مشاوره میتونه باشه این مسائلی که بهمون گفته. حتی تایمینگی که برای پست توی اینستاگرام گذاشته، حالا اینجا بهمون گفته که بین ساعت 6 تا 9 عصر توی اون لوکالی که دارید بیاید این پست رو بذارید. روزهای مثلا چهارشنبه و یک شنبه و اینجور مسائل خیلی بهتر میتونه باشه برامون که ویو بهتری داشته باشه و به صورت کلی اومده یک پیشنهاد جذاب داده برای اینکه یک پست رو چجوری توی اینستاگرام بذارید. و حالا دیدید دیگه این تصویری که برای ما قرار داده بود تصویری هست که پست ما توی اینستاگرام هست، یعنی قالب گوشی معلومه و قالب‌های اینستاگرام هم وجود داره که یک مقدار میره دیگه اینو نمیشه پست کرد، بعد کراپش کنید و بقیه مسائلی که وجود داره. من گفتم تصویر جوری برام بساز که بتونم پستش کنم توی اینستا، که به راحتی اومد پستش کرد. حالا یک مقدار تغییر وجود داره توی عکس‌ها ولی خب جذاب‌تر شده از نظر من، خیلی دیگه اذیتش نکردم و مجدد اومده حالا پیشنهادها رو بهمون گفته، کپشن رو بهمون گفته، هشتگ ها رو بهمون گفته و پیشنهاد برای زمان انتشار یا پستی که می‌خوایم بذاریم به چه صورته. و اینجا هم حالا گفتم یه پست دیگه هم برام درست کن که حالا اینجا اومدم گفته، اومده ازم پرسیده که راجع بشه چیزی باشه اون پستی که میخوایی بذارید محتواش قراره چی باشه، که من گفتم راجع معرفی بیزینس هم باشه. که اینجا میبینید یک پست دیگه مجدد برامون درست کرد با همون تمپلیتی که داشتیم، با همون تایپوگرافی که داشتیم و با همون پالت های رنگی و امضای برندینگی که برای شرکت ایکی برندینگ در نظر گرفتیم که واقعا جذاب شد دیگه. اینجا هم حالا اومده مجدد یک کپشن پیشنهادی دیگه بهمون داده، هشتگ های پیشنهادی دیگه بهمون داده که خب واقعا میتونه جذاب باشه. حالا اینجا هم بهش گفتم بریم برای پلتفرم بعدی. بر اساس پیشنهادی که خودش داده گفت بریم آقا سراغ لینکدین. چرا لینکدین؟ به خاطر اینکه خیلی جایگاه حرفه‌ای میتونه برای شما درست کنه، اغلب مشتریانتون احتمالاً توی لینکدین باشه و حالا مشتری دقیقی رو هدف قرار میدین توی لینکدین که ساختار حرفه‌ای تری داره. حالا اومده یک پست برای لینکدین برامون درست کرده، هدلاینمون، بادیمون و امضایی که داریم و حالا بقیه مسائلی که وجود داره. حتی برای لینکدین هم اومده هشتگ قرار داده، تایمی که میتونید بذارید. ببینید اینجا که گفته تایمی که میتونید بذارید بین 9 تا 11 صبح هست که خب لینکدین به هر حال یک فضای اداری تری داره. قطعاً خب با هر جور در میاد که پستامون توی روز باشه، توی تایم اداری باشه که بتونیم روند بهتری رو داشته باشیم و بازدهی بهتری رو بگیریم از پستمون. که گفتم حالا این پیشنهادی بود که برای پست به ما داد. الان رفتم که از چت جی پی تی کمک بگیرم که بیاد یک پروفایل لینکدین برای من درست کنه. خیلی وارد جزئیات نشدم طبق معمول،
ولی خب اومده یک پروفایل برای لینکدین ما درست کرده که واقعا چی بگم من، همه چی تمومه. حالا بذارید بریم جلو ببینیم به چه صورت هست. اومده یک سری پیشنهادات داده که استایلی که میتونید برای لینکدینتون داشته باشید، بنری که میخواید بذارید یا همون کاور ایمیجی که بالای پروفایلتون هست به چه صورت باشه. برای سئو حتی اومده پیشنهاد داده چه هدلاین هایی بذارید که توی سئو به قولی نتیجه بهتری داشته باشه. خودتون میتونید ببینید و به صورت نهایی هم اومده حالا یک سری توضیحات داده که این توضیحات رو میتونید شما استفاده کنید و نتیجه خوبی داشته باشید. خیلی دارم این کلمات رو مرتب استفاده میکنم، ولی خب واقعا همه چی عالیه، همه چی اینقدر حرفه‌ای داره جلو میره که میگم شاید نتیجه ساعت‌ها مشاوره با افرادی باشه که بخواید حالا ازشون کمک بگیرید برای ساختن یک پروفایل لینکدین حرفه‌ای یا این یا هر مسائل دیگه که وجود داره. اسکیلایی که وجود داره رو میتونید اینجوری بزنید، زیاد نذارید، 6 تا 8 باشه عالیه. و آره دیگه اینا رو تمام اومده گفته. حالا بهش گفتم لینکدین رو نشونم بده که ببینم اصلا اون ویویی که از پروفایل لینکدین ها وجود داره به چه صورته، که یک تصویری برای من رندر گرفت که آقا شما میتونید بیاید به این صورت بذارید که ببینید هدرمون هست، تمام توضیحات نوشته شده، اباوتمون اینجا هست و اون هدر حالا بنری که در اصل توی هدرمون داریم رو گذاشته و گفته حتی اگر که وارد جزئیاتش بخوایم بشیم از نظر یک لینکدین حرفه‌ای، تصویری که به ما داده هم تصویر پیشنهادی که برای پروفایلمون گذاشته خب خیلی حرفه‌ای هست. حالا این اومده لینکدین شخصی رو گذاشته در اصل، یعنی لینکدین شخصی که من به عنوان یک فاوندر AK برندینگ اومدم جلو چه لینکدینی میتونم داشته باشم. و تصویر رو همونجور که میبینید خب یک تصویر استاندارد هست، تصویر با طبیعت نیست، با نمیدونم ژست های عجیب غریب نیست و خب واقعا این هم یک پیشنهادیه که داده دیگه. و حالا بریم جلوتر میبینیم که اومده یک سری توضیحات داده مجدد. اولین مسیجی که داریم مسیج فرستی که هست، نه اسم نه شعار تو خالی و خیلی حرفه‌ایه. هدلاینی که برای ما در نظر گرفته و بقیه مسائلی که وجود داره. حتی اومده گفته اصلا روانی که داره به عنوان یک اینترنشنال مارکت هدف قرار دادن این پروفایل رو و خب خیلی میتونه خوب باشه واقعا. من فقط رد میکنم که شما ببینید چه توضیحاتی داده، حتما مطالعه کنید و اومده یک سری نکات مهم هم گفته بهمون که این لینکدینتون چجوری باشه، چجوری رفتار کنید توی لینکدین. و قدم بعدی هم که گفته حالا میتونید برید اینجوری کنید دیگه، این پست‌ها رو میتونید داشته باشید. من میتونم بر اساس PDF درست کنم و بقیه مسائلی که وجود داره. من اینجا اومدم ازش کمک خواستم. اون تصویر رو اگر که خاطرتون باشه گفتم این تصویر رو بیا برای من به صورت خام به من بده که من بذارم توی هدرم دیگه. حالا پرامپتی که گذاشتم کوش آره اون تصویر هدر لینکدین رو به صورت خام برام درست کن که ازش استفاده کنم. میبینید که یک سری تغییرات داره توی اون تصویر لینکدین. فکر میکنم به خاطر سایتی باشه که ما داریم استفاده میکنیم، یعنی گپ جی بی تی که داریم استفاده میکنیم، ولی خب امکان داره حتی خطای خود هوش مصنوعی هم باشه. اما برای هدری بود که به ما داد، زیاد اذیتش نکردم و گفتم بریم سراغ یوتیوب. حالا شما میتونید اینجا بیاید خیلی نتایج بیشتری رو در نظر بگیرید. ببینید که من حالا 2 تا نتیجه دارم. نتیجه قبلی رو امیدوارم که لود کنه. آره دیگه اینقدر باگ داشت. ببینید حالا درسته یک مقدار اومدم خیلی سریع جلو رفتم، ولی خب باز هم میبینید که یک سری باگ ها داره این هوش مصنوعی که 2 تا تصویر ما داده که زیاد جذاب نیست. و حالا ما اومدیم نتیجه دوم رو گذاشتیم، ادیت کردیم پیام رو و درخواست تصویر جدید دادیم که اینجوری شده. خواستم اینو بهتون بگم که سر و کله زدن با هوش مصنوعی است کاملا عادیه، چیزی که خیلی باید اتفاق بیفته. اگر که بخوایم با یک شخص در نظر بگیریم، آره
شخص حالا خطای اینجوری زیاد نداره، ولی خب تایمی که طول میکشه خیلی بیشتر هست. شما شاید توی چند ساعت بتونید 10 تا 20 تا تصویر از هوش مصنوعی بگیرید که حالا یکی دو تا شاید به درد بخوره، ولی با یک شخص اگر با یک طراح حرفه‌ای بخواید صحبت کنید، خب ساعت‌ها و روزها و حتی هفته‌ها زمان میبره که بخواید یک تصویر رو تولید کنید، یک بنری رو برای شما درست کنه و هر چیزی که هست و خب هزینه زیادی هم داره. پس خیالتون راحت باشه، فکر نکنید اگر که حالا شروع کردید به کار کردن با هوش مصنوعی فکر کنید که هوش مصنوعی شما ایراد داره و بقیه همه دارن خیلی شسته و رفته جلو میرن. و این هم بگم با پرامپت های انگلیسی خیلی دقیق تر کار میکنه، خیلی حرفه‌ای تر جلو میره. به کلمه ای که شما باش صحبت میکنید حساس هست این هوش مصنوعی و ترجیح اینه که بخواید پرامپت ها رو انگلیسی بهش بدید، حتی اگر که ترجمه کنید و براش ارسال کنید، ولی خب به صورت کلی خیلی بهتره. حالا برای یوتیوب رفتیم جلو که بهمون گفته نقشتون باید مشخص بشه که میخواید چی کار کنید توی یوتیوب. دیدگاهی که حالا اون بیننده از شما قراره توی یوتیوب بگیره به چه صورت هست، مشتریان هدفتون چجوره، میتونید اینا رو مجدد خودتون بیاید بهش توضیح بدید که آقا من یوتیوب رو به این دلیل میخوام، یکی یوتیوب رو برای درآمدزایی میخواد، یکی یوتیوب رو برای پیدا کردن مشتری میخواد و اینا رو تمام میتونید بهش از طریق پرامپتتون بهش بدید که بتونید بهترین نتیجه رو ازش بگیرید. و آره دیگه این حتی اومده سئو چنلی که داریم رو اومده به همون گفته کپشن ها تمام انگلیسی هست به خاطر اینکه مشتری ما انگلیسی هست و پالت های رنگی رو به همون گفته، ویدیو فرمت رو به همون گفته، بک‌گراندتون به چه صورت باشه. این پیشنهاداتی هست که بهمون داده و کلا اصلا ویدیوهایی که میگیری چند دقیقه باشه، 6 تا 10 دقیقه باشه، خب میتونه جذاب باشه. پیشنهاد اینا که میتونید حتی باهاش وارد بحث هم بشید که آقا اصلا چرا 6 دقیقه باشه، چرا 10 دقیقه باشه، میخوام ویدیو نیم ساعته بذارم، نظر تو چیه؟ و آره اینجا حتی اومده چند تا از ویدیو موضوعاتش رو بهمون گفته، 3 تا ویدیوی اولی که میخواید توی یوتیوب بذارید و آره دیگه تمام تصاویری که حالا اینجا من گفتم تمام تصاویری که برای راه اندازی یوتیوب نیاز هست رو برام درست کن. که اینجا اومده چند تا تصویر برام گذاشته، میتونید از این تصویر برای بنرتون یا اون هدر بنری که دارید فکر میکنم اسمش هست استفاده کنید و در کنارش هم برای پست هایی که میخواید داشته باشید از این تصاویر استفاده کنید که خیلی جذابه. حتی لوگو هم اومده مجدد طراحی کرده که بهتر باشه دیگه، یک مقدار لوگویی که داریم توی یوتیوب فرق کنه شاید. اینا رو دیگه میذارم به تصمیم گیریشو میذارم پای خودتون که ببینید کدومش میتونه براتون جذاب باشه و توضیحات رو داده دیگه، مجدد توضیحات با جزئیات دقیق بهمون توضیح داده که به چه صورت هست و چطور دیده میشه. این آدم داره فکر میکنه نه محتوا تولید میکنه، ولی دقیقاً همون جایگاهی که میخواستید رو به مشتری ارائه میده. خب حالا اینجا اومدم گفتم توی اون آموزشی که بود اومده یک رستوران رو طراحی کرده، میزها کجا باشن، به چه صورت باشه و یونیفرم ها به چه صورت باشه، که من هم الان اومدم گفتم که آقا یک نمایشگاهی داریم توی حوزه کسب و کار، داریم شرکت میکنیم، شرکتمون داره توی این نمایشگاه شرکت میکنه و حالا میخوام تم غرفه، یونیفرم افراد و تمام مسائل رو با توجه به تمپلیت رنگی، عناصر گرافیکی و باقی مسائلی که وجود داره برای شرکت در نظر گرفتیم رو درست کن برام. اینجا مجدد میاد یک راستی آزمایی میکنه، نظر خودش رو میگه که ما تایید رو بدیم و حالا پیشنهاداتی هم این لابلا بهمون میده که کمکمون کنه بتونیم یک طراح بهتری داشته باشیم. یونیفرم تیم و بقیه مسائلی که وجود داره، اکسسوریایی که میتونید استفاده کنید، نوری که میتونید بذارید به چه صورت باشه، رفتار تیم و همه این مسائل رو اومده بهمون توضیح داده. ببینید خیلی ساده دارم از این مسائل میگذرم ولی با جزئیات بسیار جذابی داره با همون صحبت میکنه، با جزئیاتی داره صحبت میکنه که شاید
چندین کتاب باید بخونید راجع به برندینگ که بتونید این جزئیات رو متوجه بشید، این جزئیات رو حداقل خودتون بدونید که باید رعایت کنید. و اینجا میبینید که یک باگ اساسی خورد سایت ما. گفتگو قفل شد، من با پشتیبان صحبت کردم، گفتن نمیشه کاریش کرد و کلا همینجور بود. حتی من هیچ پرامپت دیگه نمیتونم بدم، من بیام مثلا یه سلام هم بنویسم، میبینید که آیکون ممنوع میاد و نمیتونیم پیام ارسال کنیم. این گفتگو بسته شد و حالا رفتیم سراغ گفتگوی بعدی. من اینجا ویدیو رو قطع میکنم که یک ویدیو مجدد بگیرم و توضیحات رو بهتون بدم. امیدوارم که مسائل براتون مناسب باشه و روز خوبی داشته باشید.